6 کاری که مردا تو سکس انجام میدن ولی زنا دوست ندارن. امروز با یک سوال داغ و چالش انگیز اومدیم. چه کارهایی رو زنا تو سکس اصلا دوست ندارن ولی مردا با اشتیاق تمام انجامش میدن؟ اینجا جاشه که نظر شما رو بشنویم. فکر میکنید چرا مردا بعضی وقتها به دنبال تجربه هایی میرن که زنا ازشون خوششون نمیاد؟ بیایید با هم کشفش بکنیم چه عواملی باعث میشه مردها کارهایی رو انجام بدن که ممکنه برای زنان اصلا خوشایند نباشه. یادتون نره تو این چالش ما شرکت بکنید. نظرتون رو تو کامنت ها برامون بنویسید. سلام، مریم هستم. من ویدیوهایی رو میسازم که به شما کمک میکنه بهترین رابطه جنسی و عاطفی خودتون رو داشته باشید. لطفاً با ساب و لایکتون ازمون حمایت بکنید تا بیشتر دیده بشیم. حتما زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از ویدیوهای ما با خبر بشید. بریم ویدیو رو شروع کنیم. همتون رو دوست دارم. لمس نقاط حساس بدن. اگر ویدئوی نقطه لذت مخفی یک زن رو ندیدید، لینک ویدیو رو براتون میذارم. در آخر میتونید ببینید. خیلی از افراد دوست داشتن این ویدیو رو. وقتی مردها فوراً و با شدت به نقاط حساس زنان توجه میکنن، این ممکنه باعث ناراحتی و عدم لذت زن بشه. فرض کنید مردی بلافاصله بعد از شروع رابطه دستش رو روی کلیتوریس یا پستانهای زن میذاره و با شدت شروع به تحریک میکنه. برای زن این تحریک سریع میتونه خیلی شدید و آزاردهنده باشه. بدن زن نیاز به زمان داره تا به حالت تحریک مناسب برسه و این نیاز به آرامش و لمس تدریجی داره. اگر مرد فوراً و بدون مقدمه به نقاط حساس توجه بکنه، زن ممکنه احساس درد و فشار بکنه چون بدنش هنوز به اون تحریک عادت نکرده. برای مثال زن ممکنه از تحریک تدریجی و آرام لذت بیشتری رو ببره. تصور کنید مرد با ملایمت و صبوری شروع میکنه و با لمس بدن او شروع میکنه و تا به نقطه حساس برسه. این کار باعث میشه که زن راحت تر بشه و لذت بیشتری رو هم ببره. در مقابل تحریک سریع و شدید ممکنه زن رو به حالت دفاعی ببره و باعث بشه از رابطه لذت کافی رو هم نبره. فشار برای امتحان کردن روش‌های جدید. سکس این مورد میتونه درد سرساز باشه. مثلا شاید مردی تحت تاثیر تبلیغات یا فیلم های پورن قرار بگیره و بخواد از تکنیک های جدید هم استفاده بکنه. فرض کنید مردی تصمیم میگیره از لوازم جانبی خاصی مثل ویبراتورهای قوی استفاده بکنه یا تکنیک های عجیب و غریبی که توی فیلم ها میبینن انجام میدن. امتحان بکنه اینها رو. این کار ممکنه برای زن خیلی ناخوشایند باشه و حتی ممکنه دردش بیاد چون بدنش به این روش‌ها عادت نکرده. این موضوع ممکنه باعث نارضایتیش بشه. این فشار برای امتحان کردن روش‌های جدید معمولاً به دلیل نداشتن شناخت کافی از نیازها و حساسیت‌های زن پیش میادش. بهتر هستش که به جای فشار برای امتحان کردن تکنیک‌های جدید با شریک زندگیتون، جنسیتون صحبت بکنید و روش‌هایی رو که هر دو طرف باهاش راحت هستید رو امتحان بکنید. این فشار میتونه باعث بشه زن احساس بکنه که به آزمایشات مرد تبدیل شده و کسی به راحتی به احساساتش توجه نمیکنه. اگر با صبر و آرامش به نیازهای زن توجه بکنید، میتونید تجربه سکس رو لذت بخشترش بکنید و رابطه خوبی رو هم برقرار بکنید. اگر به دنبال این هستی که کیفیت زندگی رو بهتر بکنی، به جای درستی اومدید. ویدیوهای این کانال به شما کمک میکنه. پس با ساب و لایکتون ازمون حمایت بکنید. صبر نکنید تا اینکه بیشتر هم دیده بشیم. بریم برای ادامه ویدیو.
نادیده گرفتن نیازهای زن. وقتی مردها فقط نیازهای خودشون رو توجه میکنن و نیازهای طرف مقابلشون رو اصلا نادیده میگیرن، ممکنه رابطه دچار مشکل بشه. فرض کنید مردی فقط به فکر خودش باشه و به جای اینکه به واکنشهای زن توجه بکنه، فقط به چیزایی که خودش دوست داره تمرکز بکنه. این میتونه باعث بشه زن احساس بی‌توجهی و ناراحتی بکنه. برای مثال، مردی ممکنه همیشه بخواد که رابطه جنسی با سرعت زیاد و شدت بالا انجام بشه بدون اینکه به نیازهای زن توجه بکنه. شاید زن به آرامش و لمس ملایم نیاز داشته باشه، ولی مرد به این نیاز توجه نمیکنه. این موضوع میتونه باعث بشه زن احساس بکنه که نیازاش مهم نیست و تنها چیزی که اهمیت داره راحتی و لذت مرده. یک مثال دیگه، زمانی که مرد به درخواست‌های زن برای تغییر موقعیت یا روش‌های مختلف توجه نمی‌کنه و فقط به روش‌های خودش که دوست داره انجام میده و ادامه میده، این رفتار ممکنه که زن رو خسته بکنه و حتی ناراحتش بکنه، چون احساس میکنه که به راحتی لذت اون رو نادیده گرفته. وقتی مردها نیازهای زنها رو در سکس نادیده میگیرن، میتونه رابطه رو خراب بکنه. مثلا فرض کنید مردی بدون توجه به نیازهای زن فوراً شروع به تحریک نقاط حساس کنه. زن ممکنه هنوز به حالت تحریک مناسب نرسیده باشه و این نوع تحریک میتونه براش دردناک و ناخوشایند بشه. شاید زن بخواد که آرام آرام به لذت برسه و نیاز به لمس‌های ملایم و تدریجی داره، ولی مرد تنها به سرعت و شدت فکر میکنه. این باعث میشه زن احساس بکنه که به راحتی به خواسته‌هاش توجهی نمیشه. برای مثال، زن ممکنه دوست داشته باشه که قبل از شروع رابطه کمی بیشتر بوسیده بشه یا به تدریج به نقاط حساس توجه بشه، اما مرد بلافاصله بدون هیچ مقدمه‌ای به سمت تحریک نقاط حساس میره. این رفتار میتونه باعث بشه زن احساس ناراحتی بکنه و از تجربه جنسی هم لذت نبره. همچنین وقتی مردها فقط به خواسته‌های خودشون توجه میکنن و به نیازهای زن اهمیت نمیدن، رابطه میتونه یک طرفه و بی‌تفاوت تبدیل بشه. زن ممکنه احساس بکنه که تو این رابطه تنها به عنوان یک وسیله برای رفع نیاز مرد هسته. مشکلات ارتباطی میتونه خیلی دردسرساز بشه. فرض کنید مردی میخواد با تکنیک جدید توی رابطه وارد بشه، ولی زن از اون خوشش نمیاد. حالا مرد هیچ علامتی از نارضایتی زن نمیبینه و همچنان به کار خودش ادامه میده. این باعث میشه زن احساس نارضایتی کنه و حتی ممکنه از اون رابطه هم لذت نبره. برای مثال، زن ممکنه بخواد که رابطه آرام و با حرکات ملایم‌تر پیش بره، ولی مرد توجهی به این درخواست نمی‌کنه و با همون شروع سریع و شدید ادامه میده، همون روشی که شروع کرده. در این شرایط زن ممکنه احساس کنه که نیازاش اصلا اهمیت داده نمیشه و این موضوع میتونه به دلخوری و کاهش لذت منجر بشه. یا شاید زن بخواد از تکنیک خاصی در رابطه استفاده بکنه، ولی مرد بدون توجه به این درخواست روش‌های خودش رو پیش میبره. این ناهماهنگی میتونه باعث سردرگمی و ناراحتی هر دو طرف بشه. در نهایت مشکل اصلی اینه که وقتی طرفین نتونن به درستی با هم صحبت بکنن و نیازاشون رو به وضوح مطرح بکنن، رابطه میتونه به سمت بی‌تفاوتی و عدم رضایت پیش بره. محیط و فضای رابطه.
تجربه جنسی یکی از موضوعات جالب و روزمره در سکس هستش. محیطی که رابطه در اون برقرار میشه تأثیر زیادی روی لذت و راحتی هر دو طرف داره. اما گاهی اوقات مردا بدون توجه به این مسئله در محیط‌های اقدام به رابطه میکنن که زنها احساس راحتی نمیکنن. این میتونه تجربه ناخوشایندی رو براشون به وجود بیاره. مثلا فرض کنید مرد تصمیم میگیره در یک اتاق با نور زیاد رابطه داشته باشه، در حالی که زن ممکنه در این شرایط احساس ناامنی و استرس رو بکنه و نتونه به خوبی به رابطه پاسخ بده. یا فرض کنید مرد در شرایطی که اتاق کاملا تمیز و مرتب نیست رابطه رو شروع بکنه. این موضوع میتونه باعث بشه که زن به جای تمرکز بر لذت فقط به محیط ناخوشایند اطرافش فکر بکنه و نتونه از اون رابطه احساس لذت رو داشته باشه. از طرف دیگه اگر مرد بتونه به نیازهای زن توجه بکنه و محیط آرام و تمیز و مناسب رو برای اون لحظه ایجاد بکنه، هر دو طرف لذت بهتری رو خواهم برد. این نشون میده که توجه به محیط و فضای رابطه چقدر میتونه برای زنها مهم باشه. به نظر شما چه کارایی رو زنها توی سکس دوست ندارن ولی مردا با شور و اشتیاق انجامش میدن؟ نظرتون رو تو کامنت ها برام بنویسید. فراموش نکنید سابسکرایب و زنگوله کنارش رو هم بزنید. ویدیوهایی رو که در انتها نمایش دادم رو ببینید. دفعه بعد همتون رو میبینم.